سلام دوستان عزیز، صفدر هستم. ما را از کانال آیتک تماشا میکنید. دوستان عزیز، امروز در این برنامه خود به شما یاد میدم که ما چطور میتوانیم که برای خود یک تا فیسبوک پیج درست کنیم تا ما بتوانیم که از فیسبوک پیج ما درآمد هم کسب کنیم. که البته تنها در این برنامه خود به شما درست کردن فیسبوک پیج یاد میدیم و در برنامه های بعدی خود ما به شما همه چیز یاد میدیم که چطور ما درآمد کسب کنیم و چی چیزایی را ما پست کنیم تا از ما بتونیم که درآمد کسب کنیم. اگر شما دوستای میخواین که برای خود فیسبوک پیج درست کنید، پس این ویدیو را تا آخر تماشا کنید. خب دوستای عزیز، به خاطر ساختن فیسبوک پیج ما باید اکانت فیسبوک داشته باشیم. اگر شما دوستایی که اکانت فیسبوک ندارین، اول باید اکانت فیسبوک باید بسازیم و در اینجا روی کرید نیو فیسبوک اکانت اگر ما کلیک کنیم و در اینجا اول ما باید فیسبوک اکانت ما درست کنیم و در اینجا نام میدیم، نام فیسبوک خود میدین. مثل که ما یک تا نام میدم در اینجا و در اینجا نام تخلص یا سرنیم و بعد روی نیکس در اینجا کلیک میکنیم و در اینجا تاریخ تولد انتخاب میکنی، تاریخ تولد خود انتخاب میکنی و بعد روی نیکس در اینجا کلیک میکنی که بعد در اینجا میل و فیمیل انتخاب میکنی که من میل انتخاب میکنم در اینجا و بعد روی نیکس در اینجا کلیک میکنیم که در اینجا دو تا گزینه برای ما داده. هم میتونی که همراه شماره تلفن ساین اپ کنی و هم همراه جیمیل و من جیمیل ما انتخاب میکنم و در اینجا ما یکی از جیمیل خود ما انتخاب کرده و روی نیکس در اینجا کلیک میکنیم و بعد در اینجا پاسورد خود انتخاب میکنیم و بعد پاسورد خود که انتخاب کردی و روی نیکس در اینجا کلیک میکنی و حالی در اینجا باز دو تا گزینه داده که ما این پایینیش رو انتخاب میکنیم، ساین اپ فعلا نمیکنیم، پایینی رو ما انتخاب میکنیم به خاطر که ما بدون کدام ویدیو اپلود بکنیم و کدام چیز ما باید اول فیسبوک خود به این قسم تنظیم بکنیم و پایینی رو ما انتخاب میکنیم و حالی در اینجا گفته که creating your account، یعنی که اکانت شما در حالت ساختن است و حال فیسبوک اکانت ما اول درست میشه و بعد ما میتونیم که فیسبوک پیج درست کنیم و در اینجا فیسبوک اکانت ما درست شد. اگر پاسورد خود سیف میکنید و در اینجا پاسورد خودم سیف کنید و اگر جیمیل خود سیف میکنید باز هم در اینجا کلیک میکنید و در اینجا هم جیمیل شما است و هم پاسورد شما و روی اوکی در اینجا کلیک میکنی و حالی در اینجا پروفایل خود، عکس پروفایل خود انتخاب میکنی که من در اینجا عکس پروفایل خود من انتخاب میکنم و از اینجا ما یک تا عکس من انتخاب میکنم تا در روی پروفایل فیسبوک خود انداخته و در اینجا دن میکنیم و بعد از اینجا میتونی که تنظیم هم بکنی و بعد روی سیف در اینجا کلیک میکنی و این پروفایل فیسبوک ما هم در اینجا درست شد و حالی و بعضی تنظیمات هایش را اگر میخواین که بعداً بکنی و در اینجا گفته اپلود کانتکست و فعلا ما کاری نمیکنیم، به خاطر ما روی اسکیپ در اینجا کلیک میکنیم و در اینجا باز روی اسکیپ در اینجا کلیک میکنیم. وقتی که روی اسکیپ کلیک کردی و باز در اینجا میگه که اد فرند و باز اگر خواستید که اد کردید و در اینجا اد میکنید، اگر نخواستید باز روی اسکیپ در اینجا کلیک میکنید و بعد روی اسکیپ کلیک میکنید و حالی فیسبوک ما درست شد و حالی این فیسبوک ما درست شد و بعد چی کار میکنیم؟ در اینجا روی 3 خط رفته ما باید فیسبوک پیج درست کنیم و در اینجا شما سل کنید که در اینجا یک تا گزینه است با نام پیج، در اینجا روی ازی کلیک میکنید و باز در اینجا 3 تا گزینه میاد که در بالایشی و در اینجا روی کرید کلیک کرده و اینجا روی گیت استارت در اینجا کلیک میکنید و حالی نام پیج خود میدین، هر نامی که دادید شما. البته وقتی پیج درست میکنید حتما یک نام میدید، مثل که من یک نام میدم در اینجا، من در اینجا نام دادم ویدیو ادیتر برای فرض مثال و روی نیکس در اینجا کلیک میکنیم که البته در اینجا گفته که و در اینجا نگاه کنید که هر نامی که شما میدین اگر در اینجا باشه کسی دیگه اگر درست کرده باشه و در اینجا میگه که این نام قبلا دادگی است و شما این رو باید تغییر بدید. مثل که من اگر در اینجا یک شماره بدم در اینجا، خب من یک شماره میدم و باز روی نیکس کلیک میکنم و در اینجا این قبول کرد و در اینجا
چند تا گزینه است، 4 تا گزینه است که همه اینا برای چی است؟ بیزنس است که شما میتونید که درآمد کسب کنید از طریق از امینا. و اگر ما پرسونال بلوگ بزنیم و باز پرودکس شاپینگ، این 3 تا رو ما باید انتخاب بکنیم که از هر 3 از اینا ما میتونیم که درآمد داشته باشیم. و بعد روی نیکس در اینجا کلیک میکنیم. وقتی که کلیک کردی و باز در اینجا میگه که آدرس خود بدی، اگر آدرس خود ندادین و در اینجا I don't want add an address و بعد روی نیکس کلیک میکنی و در اینجا باز میگه که وبسایت خود اگر دارین در اینجا وارد کنید و باز ما وبسایت نداریم و در اینجا I don't have a website و باز روی نیکس کلیک کرده و در اینجا کاور فوتو و پروفایل فوتو در اینجا میده که البته پروفایل فوتوش آسان است که اگر ما در اینجا کلیک کنیم و از اینجا ما یک تا عکس میتونیم که هر عکسی که ما بخوایم میتونیم که انتخاب کنیم و روی پروفایل خود ما بگذاریم. مثل که ایره ما انتخاب میکنیم و در اینجا نگاه کنید که روی پروفایل همین پیج ما ای آمد. و حالی کاور خیلی سخت است که از اینا هر عکسی که ما انتخاب کنیم قبول نمیکنه تا خود ما باید اول درست کنیم. و ایره ما چه قسم درست میکنیم؟ کاوری فیسبوک که از طریق پیکسارت که البته بیشتر شما دایی آشنایی هم دارید و ایره از پلی استور شما دانلود میکنید و ایره اوپن کرده و روی مثبت ما در اینجا کلیک میکنیم و در اینجا در پایین را سل کنید که در اینجا سی آل اگر ما در اینجا کلیک کنیم که اینا عکس های بک‌گراند هست، یکی اینا را ما انتخاب میکنیم و هر کدام میشه که شما انتخاب کردید میتونید که هر کدام انتخاب بکنید. مثل که برای فرض مثال ما یکی اینا را ما انتخاب میکنیم، ما ایره انتخاب کرده و در اینجا روی تولز و روی کروپ و در این سمت نگاه کنید که در اینجا کاور است، سل کنید این کاور انتخاب اگر ما انتخاب کنیم و به این شکل می آید. نگاه کنید و حال ما اگر ما در اینجا کلیک کنم و این کاوری فیسبوک مثلا شما میتونید که در اینجا شما نوشته کنید و در اینجا اگر ما نوشته کنم در اینجا ما نوشته کنم ویدئو ایدیتر و در اینجا در این قسمت اگر ما بانم و رنگش هم من میتونم که در اینجا هر کدام رنگ ما انتخاب کردم. مثل که ما یک رنگ انتخاب میکنیم و از اینجا شما میتونید که استیکر هم بیارید. مثل که ما اگر ما نوشته کنم ویدیو لوگو سعی کنید، ویدیو ایدیتر لوگو سعی کنید، یکی اینا را شما انتخاب میکنید و برای فرض مثال مثل که شما هر کدامش انتخاب کردید استیکر هم هست، هر چیزی که نوشته کنید در امو استیکر میآید به این قسم و چند تا چیز دیگر در اینجا شما اضافه میکنید و بعد در اینجا نیکس کرده و ایره سیو میکنید و ایره سیو که کردید و حالی میرین در روی فیسبوک پیج خود و در اینجا اگر ما کلیک کنیم و ایره اگر ما انتخاب کنیم و ایره قبول میکنه، دیگه اکثر قبول نمیکرد و به این قسم و حالی ایره سیو میکنیم و در اینجا روی دن در اینجا کلیک میکنیم و حالی فیسبوک ما درست شد و ایره نیکست میکنیم و اینا را هم از اینجا در اینجا گفته که اگر کسی را اینوایت میکنید در فیسبوک پیج خود و در اینجا گفته اگر کریت پست اگر فعلا کدام پستی میگذارید و در اینجا گفته که کنیکت واتساپ، از اینجا میتونید که همراه واتساپ خود کلیک بکنید، شماره واتساپ خود در اینجا وارد کنید و بعد در اینجا فعلا ما هیچ کاری نمی کنیم و میریم بک و حالی سر کنید که اگر ما باز روی از پیج کلیک کنیم و در اینجا ای است فیسبوک پیج ما سر کنید و در اینجا فیسبوک پیج ما است و در اینجا اد بتن است. اگر ما در اینجا کلیک کنیم و در اینجا میگه که شما یک بتن شما در اینجا اضافه کنید که این قدر گزینه است، هر کدام اینا رو ما میتونیم که در اینجا اد کنیم، البته یک شانه و ما فعلا اگر ما مسنجر انتخاب کنیم و در اینجا مسنجر روی از کریت اینجا کلیک میکنیم و مسنجر در اینجا اد میشه
و این بتن در اینجا اضافه شد و حالی هر کس میتونه که از طریق مسنجر همراه ما ارتباط داشته باشه و حالی این فیسبوک پیج ما درست شد و حالی آماده استفاده است و آماده اپلود کردن ویدیو یا عکس یا هر چیز و در اینجا فقط حالی زیاد فرق نداره همراه فیسبوک، عینی مثل فیسبوک میمانه. فیسبوک چی که از اینجا پست است و در اینجا کامera است که اگر ما روی پست در اینجا کلیک کنیم و در اینجا کامera و ویدیو و مسنجر و چیزا، اگر ما روی ویدیو عکس در اینجا کلیک کنیم فوتو و در اینجا ما میتونیم که یا عکس یا ویدیو را انتخاب کرده و در اینجا تایتلش نوشته میکنیم و به همین قسم فقط مثل فیسبوک و قدر زیاد فرق هم نداره و از اینجا پست میکنی و باز هم البته این فیسبوک پیج خیلی چیزهای زیادی داره، تریک ها داره یا تنظیمات داره و همه اینا را اگر من در این برنامه خود در این ویدیو خود ما با شما بگم ویدیو زیاد طولانی میشه. فعلا همین قدر بس است و اگر کدام سوالی دارین درباره امی فیسبوک پیج، هر سوالی که دارین شما میتونید که کامنت کنید و ما همه سوالای شما را جمع کرده و در برنامه بعدی خود ما یک ویدیو دیگه هم میسازم. با تشکر از اینکه ما را تا آخر همراهی کردین. اگر این ویدیو خوشتان آمد حتما ویدیو را لایک کنید، شیر کنید و نظرات خوبتان را در کامنت بنویسید و اگر شما دوستای میخواین که از ما حمایت کنید پس چینل ما را سبسکرایب نموده و علامت زنگ را هم بزنید تا هیچ یک از ویدیوهای آینده ما را از دست ندهید. تا برنامه های آینده، خدا نگهدار.